سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت‌های واقعی کانال. قبل از هر چیز خواهشمندم برای حمایت و دلگرمی ما کانال رو سابسکرایب کرده و لایک و کامنت فراموش نشه. یادآور میشم تمامی سرگذشت‌های کانال واقعی هستن، فقط اسامی اشخاص برای رعایت حریم شخصی تغییر کرده. بابام کارگر ساده ساختمون بود. زندگی آروم و آبرومندانه‌ای داشتیم. باید خیلی قناعت میکردیم تا اوضاعمون بگذره. بابا خیلی وقتا اضافه کار وای میستاد و شرایط خانواده رو بهتر درک میکرد. من بهتر از برادرم میتونستم شرایط بابا رو درک کنم. ولی برادر کوچیکم پسر بچه بود و توقعات بالایی داشت. به خصوص اینکه وقتی به همسن و سالاش نگاه میکرد میخواست هرچی که اونا دارن رو خودش هم داشته باشه. گیر کار اونجا بود که وضع مالی دوتا عموهای کوچیکم خیلی خوب بود. اونا درس خونده بودن و برا خودشون کسی شده بودن. ولی بابای من که پسر بزرگ خانواده و عصای دست باباش بود، از بچگی کار کرده بود و درس زیادی نخونده بود. مامان بزرگم همیشه میگفت بابا تقصیر خودش بود که دل به درس نمیداد. البته پدر بزرگ و مادر بزرگم هم بی تأثیر نبودن و اصرار زیادی برای درس خوندنش نداشتن. ولی بابام با زبون یا با زور، اونجوری که عموها خودشون میگفتن، برادراشو مجبور کرده بود که باید حتما درسشونو میخوندن. سعید داداش کوچیکم به بچه های عموم نگاه میکرد و نمیخواست چیزی از اونا کمتر داشته باشه. البته از انصاف که نگذریم، گاهی اوقات عموها هرچی که برای پسرها خودشون میخریدن برای سعیدم میخریدن. ولی خب نمیتونستن که هر موقع هرچی میخرن همونم برای سعید بخرن. هرچی هم من و مامان به سعید میگفتیم، حتی آدم اگر هر چقدرم پول داشته باشه، اگر بخواد بازم به بالاتر از خودش نگاه کنه و بخواد همون کارا رو انجام بده، همیشه تو زندگی احساس کمبود میکنه. ولی هرچی میگفتیم اصلا گوشش بدهکار نبود. همیشه از زندگی و از بابام ناراضی بود. به هر حال بابا همیشه خودشو مسئول میدونست که اگه بیشتر درس خونده بود و بیشتر برای زندگیش تلاش کرده بود و پولدارتر بود، شرمنده خانواده‌اش نمیشد. من همون سال اول که تو آزمون تربیت معلم شرکت کردم قبول شدم. رشتم آموزش زبان انگلیسی بود. میتونستم حتی شهرهای دیگم رشته های بهتر قبول بشم. ولی بابا اجازه نمیداد که ازشون جدا بشم و به شهرهای دیگه برم. مامانم هم اصرار داشت که معلم بشم. ترم آخر لیسانس بودم که تو دانشگاه با پسری که رشته‌اش شیمی بود آشنا شدم. اسمش کامران بود. کامران مثل من همیشه سرش تو لاک خودش بود. شایدم همین وجه مشترکمون بود که همدیگر رو به هم علاقه من کرد. از یه شهر دیگه برای درس خوندن به شهر ما آمده بود. هم کار میکرد و هم درس میخوند. هم تدریس خصوصی داشت و هم توی شرکت داروسازی نصف روز مشغول کار بود. به خاطر همین سرش خیلی شلوغ بود و با دانشجوهای دیگه ارتباط برقرار نمیکرد. منم به خاطر سختگیری‌های بابام تو جمع مهمونی‌های دانشجویی اونا نمیرفتم. یه روز که دیر به بوفه رسیدم و غذای دانشگاه تموم شده بود، کامران که خودش غذاشو گرفته بود، وقتی دید من دیر رسیدم و غذا تموم شده، بیشتر غذاشو داد به من. اون روز بود که با هم آشنا شدیم. توی 5 ماه آشناییمون فقط 4-5 بار با هم بیرون رفتیم و بعد از اون قرار شد خانواده کامرانینا که اون موقع دیگه کامران ترم آخر ارشدش بود به خواستگاریم بیان. تو همون زمان بود که برادر یکی از همسایه هامون که 20 سالی ازم بزرگتر بود منو دیده بود و یه جورایی پسندیده بود. اسمش مهدی بود. شغل و کار خوبی هم داشت. 3 ماشین ترانزیت داشت و درآمد خیلی بالایی داشت. خونه و زندگی و وضع مالیش به راه بود. ولی اونجوری که خواهرش میگفت، چون تا اون موقع که دیگه 42 سالش شده بود همش دنبال کار بوده، ازدواج نکرده بود. وقتی خواهر مهدی یه روز زنگ زد و از مامانم اجازه گرفت که به خواستگاریم بیان،
بهش جریان کامران رو گفتم. مامان گفت باید هر دو موضوع رو با بابات در میون بذارم. بعدم که شب بابا اومد جریان رو براش گفت. بابام هم گفت اول مهدی اینا بیان خواستگاری ببینیم چی میشه. قسمت هرچی باشه همون میشه. مامانم هم روز بعد که خواهر مهدی زنگ زد تا جواب بگیره بهشون گفت تشریف بیاریم. شب بعد که اومدن و شرایطشون رو گفتن و رفتن بابام گفت اینا همه جوره شرایطشون مورد تاییده. هم وضع پسر خوبه هم خانواده خوبی داره. دیگه چه لزومی داره کسی دیگه ای بخواد به خواستگاریت بیاد. هرچی مامان بهش گفت آقا مهر اون پسر به دلش افتاده، ولی بابا گفت این چیزا فایده‌ای نداره. عشق و عاشقی براش نون و آب نمیشه. این شد که من تو سن 22 سالگی وقتی که تازه لیسانسمو گرفته بودم با مهدی ازدواج کردم. تنها جایی که کامران رو میدیدم دانشگاه بود. از اون به بعد چون دیگه دانشگاه نرفتم کامرانم دیگه ندیدم. مهدی مرد خوب و زندگی آرومی داشتیم، ولی 8 سال گذشت و با وجود تمام دعوا و دکترایی که کردیم بچه دار نشدیم. سال 9 ازدواجمون بود که یه شب حال مهدی بد شد. وقتی رسوندیمش دکتر فهمیدیم سرطان داره. همون شب مهدی بهم گفت با وجود بیماری که داره دوست نداره دیگه بچه دار بشیم. بهم گفت میتونم ازش جدا بشم. گفت علاوه بر مهریم یکی از خونه ها و کامیوناشم به خاطر این چند سالی که عاشقانه در کنارش زندگی کرده بودم به نامم میزنه تا زندگیم تأمین بشه. ولی من هرچی فکر کردم نمیتونستم قبول کنم. پیش خودم میگفتم نمیشه که رفیق نیمه راهش باشم. به خاطر همین بهش گفتم ببین خیلیا با این بیماری جنگیدن و شکستش دادن. تو هم با قدرت تمام به درمانت ادامه بده تا شکستش بدی. منم اگر تو بخوایی به دوا و درمونم ادامه میدم تا بچه دار بشیم. ولی اگرم نخوایی فعلا به بچه اصلا فکر نمی کنم. اما بدون که من رفیق نیمه راهت نیستم و در هر صورت تا آخرش باهات ادامه میدم و هستم. اصلا اون دست خداست. از کجا معلوم من زودتر از تو از دنیا نرم. مهدی همون لحظه بغلم کرد و سرم و بوسید. گفت چون خیلی دوستت دارم اصلا دلم نمیخواد تو زندگیت حس بدی داشته باشی. الانم به شرطی حرفتو قبول میکنم که به هم قول بدی هر وقت خسته شدی با هم صادق باشی و به هم بگی و بری. منم اون شب بهش قول دادم که بمونم تا هر وقت خسته شدم. ولی از خدا که پنهون نیست. از شما چه پنهون. چند وقت بعد زیر قولم زدم. 5-6 سال اول یعنی تا 14 سال بعد از ازدواجمون مهدی دارو مصرف میکرد و حالش زیاد بد نبود. همیشه سر پا بود و حال خوبی داشت. ولی 4 سال بعد حال و روزش خراب شد. طوری شده بود که 2.5 سال آخر کلاً از دست و پا افتاد. طوری شده بود که چون تنهایی از پس مراقبتش بر نمی اومدم مجبور شدیم پرستار بگیریم. سعید و خواهر مهدی خیلی بهمون کمک میکردن، ولی خب شرایطشون رو درک میکردم. اونا هم زندگی‌های خودشونو داشتن و نمیتونستن وقت بیشتری برامون بذارن. پرستار مهدی علی بود و دانشجو بود. برای امرار معاش میرفت از سالمندا و از بیمارا مراقبت میکرد. تو اون 2.5 سال آخر بعضی وقتا میشد که واقعا خسته شده بودم. برخلاف قولی که به مهدی داده بودم نرفتم. بازم در کنارش موندم. مهدی چند ماه قبل از فوتش یه دونه از کامیوناشو به اسم مامان و باباش کرد. یه ویلا شمال داشت که 3 دنگشو به اسم سعید و 3 دنگشو به اسم خواهرش زد. بعدم خونه و 2 کامیونشو به اسم من کرد. هر روزم ازم حلالیت میطلبید. فکر میکرد که زندگی و جوانیمو خراب کرده. ولی واقعا اینجوری که فکر میکرد نبود. من واقعا از ته دلم مهدی رو دوست داشتم. تو زندگی باهاش خوشحال بودم. درست زمانی که 18 سال بود با هم زندگی کرده بودیم و دیگه من تو سن 42 سالگی بودم. یه روز تو بیمارستان درست تو بغل خودم مهدی آخرین نفساشو کشید و بعد از کشیدن چند سال درد و رنج
بالاخره چشماشو بست و برا همیشه از دنیا رفت. هر کاری که از دستم برمی اومد تو این سالها ازش دریغ نکرده بودم. حالا دیگه بعد از رفتنش هیچ عذاب وجدانی نداشتم. اما بعد از رفتن تنها همدمم خیلی تنها شده بودم. مامان و بابا خیلی بهم پیشنهاد دادن که برم و با خودشون زندگی کنم. ولی خب راستش من چندین سال بود به خاطر بیماری مهدی رنج کشیده بوده و دیگه خسته شده بودم. دیگه نمیتونستم حالا بازم برم و پیش پدر و مادرم تو اون سن و سالشون زندگی کنم و بقیه عمرم رو در کنار اونا باشم. 1 سالی از رفتن مهدی میگذشت که یه شب به قدری بهم فشار اومد که به علی زنگ زدم. علی هم مثل کامران از یه شهر دیگه برای درس خوندن به شهر ما اومده بود. اون زمان من 44 سالم بود و علی 28 ساله بود. تو اون 2 سال و نیم که من و علی از مهدی مراقبت میکردیم خیلی وقتا با هم درد و دل کرده بودیم. به علی گفتم خیلی تنهام و بدجوری دلم گرفته. اگر تو هم تنهایی رو میتونی یه سر بیا خونمون. اون شب علی قبول کرد و اومد خونمون و پیشم موند. از اون شب به بعد هر شب علی می اومد خونه و پیشم میموند. گاهی با هم درد و دل میکردیم و گاهی اوقاتم اون درس میخوند و منم به کارهای خونه خودم رو سرگرم میکردم. گاهی هم به عنوان یه زن و مرد از وجود هم لذت میبردیم. دیگه احساس تنهایی نمیکردم و سرحال شده بودم. وضع مالیم هم خیلی خوب بود. هم خودم و علی خوب زندگی میکردیم، هم به مامانم اینا کمک میکردم. گاهی اوقاتم میرفتم و به مامان بابای مهدی سر میزدم. حدود 1 سالی گذشت و تو اون مدت علی به جز شبایی که میرفت شهرستان به خانواده‌اش سر بزنه بقیه شبا میومد پیشم. خیلی سعی میکردم که بهش وابسته نشم، چون میدونستم علی برای من موندنی نیست. دیر یا زود باید بره سر زندگی و سرنوشت خودش. من اینا رو میدونستم، ولی خب عملی کردنش خیلی برام سخت بود. ترس از دست دادن علی یه جورایی هر دقیقه با هم بود و آزارم میداد. تا اینکه یه شب زمستونی وقتی شاممون رو خوردیم علی صدام کرد که بیا بشین، میخوام باهات حرف مهمی بزنم. موضوع مهمیه که باید باهات در میون بذارم. قبلا بهش گفته بودم اگر با دختری قرار و مدار گذاشتی یا مهر دختری به دلت افتاد حتما خودت بهم بگو. ولی اون شب که بهم گفت میخواد با هم حرف بزنه به هر چی فکر کردم جز این که بخواد حرفی در مورد یه دختر دیگه بزنه. اما علی بهم گفت که با یه دختر آشنا شده و دوستش داره. هنوز حرفش تموم نشده بود که دیگه فقط میدیدم لباش باز و بسته میشه و حرفاشو نمیشنیدم. انگار خونه رو سرم خراب شده بود. سعی کردم چیزی به روی خودم نیارم. بهش گفتم خب به سلامتی علی جان، حالا این دختر خوشبخت کیه؟ گفت هم دانشگاهیمه، اسمش سمیه است. گفتم خوشگله؟ گفت آره. منم دیگه اصلا نتونستم ادامه بدم. فقط ازش خواستم که بره و دیگه پیشم نیاد. علی هم گفت ما که هنوز ازدواج نکردیم، تازه با سمیه آشنا شدم. ولی چون خودت بهم گفته بودی هر وقت خواستی با دختری رابطه داشته باشی اول خودت بهم بگو، ترجیح دادم که خودم زودتر بهت بگم. منم گفتم وقتی دلت پیش یکی دیگه است دیگه این خیانته که با منم باشی. علی یکم رفت و خودش. بعد از چند دقیقه گفت دوست که هستیم. آره. گفتم آره دوستیم، تا جایی که بتونم کمکت میکنم. اونم یه لبخند تلخی زد و خداحافظی کرد و رفت. اون شب که علی رفت بازم من تنها شدم. روزای خیلی سختی داشتم. سعی میکردم روزا تو خونه نمونم. دائم میرفتم ورزش و وقتم رو با کلاسای مختلف پر میکردم که سرگرم باشم و نتونم به چیزی فکر کنم. از بعد از رفتن علی 1 سال و نیم میگذشت. فقط با هم گهگاهی تماس تلفنی میگرفتیم و از حال هم با خبر میشدیم. سر هر ماه هم یه مبلغ پول براش واریز میکردم. تو این 1 سال و نیم من اصلا فکر با کسی بودن و
جایگزین کردن با علی رو نداشتم. یعنی واقعا دیگه قدرتش رو نداشتم که دوباره درد دل کندن از کس دیگه ای رو تحمل کنم. چند ماه دیگم گذشت تا اینکه یه روز علی به هم زنگ زد و گفت میخوام بیام و ببینمت. منم قبول کردم. موقع رسیدن علی لباسای رسمیمو پوشیدم و منتظرش موندم. وقتی که اومد یکم نشست. بعدم کارت عروسیشو از تو جیبش در آورد. از ته دل براش آرزوی خوشبختی میکردم. همینطور که با علی حرف میزدیم از سمیه و از خانواده‌اش پرسیدم. وقتی اسم پدرش رو گفت بهم گفت اسم پدر سمیه کامرانه. یه مرتبه خشکم زد. یعنی میشد این کامران همون کامران عشق جوونیم باشه؟ به علی گفتم بابای عروس چه کار است؟ خندید و گفت به بابای عروس چی کار داری؟ گفتم علی بابای عروس دبیر شیمیه. نه؟ با تعجب گفت آره یه شرکت داروسازی هم داره. یه مرتبه با این حرفا علی هم یه مکسی کرد و گفت نگو این کامران همون کامرانه. آخه من قبلا موضوع کامران رو براش تعریف کرده بودم. سری گوشیشو باز کرد و عکس کامران رو نشونم داد. خودش بود ولی خیلی پیر شده بود. گفتم آره خودشه. علی یکم نگام کرد و چیزی نگفت. فقط وقتی خواست بره گفت پس حتما میای دیگه نه؟ منتظرتم ها. راستش وقتی فهمیده بودم بابای عروس همون کامران خودمه دلم نمیخواست برم. ولی علی بهم گفت اگه نیایی دلخور میشم. منم بهش قول دادم که برم. چند شب گذشت و شب عروسی کارمو کردم و رفتم. وقتی علی منو دید منو به عنوان دبیر زبانش به سمیه و خانواده‌اش معرفی کرد. با کامران چش تو چش شدیم و سریع چشمامو به زمین دوختم که نگاهمو ازش دزدیده باشم که منو نشناسه. علیم پدر عروس رو نشونم داد و گفت اینم پدر عروسه. مادرش هم چند سال قبل از دنیا رفته. کامران وقتی قبل از عروسی فهمیده بود که من کیم و شوهرم هم چند سال پیش از دنیا رفته شمارمو از علی گرفته بود. فردای شب عروسی به هم زنگ زد. الان 7 سالیه از اون شب میگذره. من و کامران یه پسر 5 ساله داریم و اسم پسرمونم مهدیه. بهترین زندگی رو در کنار عشق قدیمیم دارم سپری میکنم. چنین عشقی رو برای همه دوستان کانالتون از خداوند آرزو میکنم. همراهان عزیز، در صورتی که مایلین زندگی و تجربه شما با دیگر دوستان به اشتراک گذاشته بشه از زیر همین ویدیو با سابسکرایب کردن و مشترک شدن عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله و گذاشتن لایک و کامنت با ما در ارتباط باشین. اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین میتونین با گذاشتن کامنت زیر همین ویدیو تجربه و سرگذشت خودتون رو با بقیه دوستان به اشتراک بگذارین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت با ما همراه بودین. شما رو به خداوند بزرگ می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.